اگه میخوای 0 تا 100 ریموو رو کامل و علمی یاد بگیری این ویدیو برای توه. سلام دوستای عزیزم، تو این ویدیو که اولین ویدیو از سری پلیلیست آموزش ریموو به صورت کامل هست که توی کانال من میتونید پیداش بکنید، میخوام براتون توضیح بدم که اصلا این دوره شامل چه سرفصلایی میشه و به درد چه کسایی میخوره. قبل از اینکه وارد این مبحث بشیم شاید لازم باشه برای کسایی که منو نمیشناسن من یه توضیح مختصری در مورد خودم بدم که شما متوجه بشید اصلا چرا باید به من اعتماد کنید و چرا من میتونم ریموو رو به صورت کامل و علمی به شما آموزش بدم که شما بدون هیچ دغدغه فکری بتونید ریموو رو انجام بدید. من حدوداً 5-6 سال هستش که وارد حرفه آرایش دائم شدم و از همون اولی که وارد این حرفه شدم کار ریموو رو به صورت حرفه‌ای انجام میدادم و خب چند هزار کلاینت از اون روز تا الان داشتم. دوره‌های مختلفی از جمله دوره‌های بین‌المللی، دوره‌های اساتید خیلی مطرحی که توی کشورمون هستن، همه این دوره‌ها رو شرکت کردم و تمامی این تجربیاتم رو میخوام در قالب این سری ویدیوها در اختیار شما بذارم که شما دیگه بتونید کامل و ظریف و دقیق و علمی کار ریموو رو انجام بدید که هیچ گونه آسیبی برای پوست مراجعتون نداشته باشه کار ریمووتون و خیلی کامل این کار رو انجام بدید. یکی دیگه از دلایلی که من تصمیم گرفتم این دوره رو آماده کنم این بودش که خیلی جستجو کردم توی پیج‌های مختلف و توی کانال‌های مختلف که ببینم آیا واقعا آموزش رایگانی در رابطه با ریموو وجود داره که یه آموزش کامل باشه و واقعا چیزی پیدا نکردم که توی این سطح و لولی که من میخوام به شما آموزش بدم به صورت رایگانی آموزش رو در اختیار شما بذارم. و مواردی هم که وجود داشت یا خیلی جزئی توضیح داده بودن و یا اینکه از تکنیک‌هایی استفاده کرده بودن که هر کسی با هر لول و سطحی از آموزش نمیتونه اون تکنیک رو اجرا بکنه و اگر کسایی باشن که از جمله هنرجوهای مبتدی باشن و بخوان با اون تکنیک کار کنن خب ممکنه آسیب به پوست مراجعشون بزنن. برای همین تصمیم گرفتم که این دوره رو آماده کنم و در اختیار شما عزیزان قرار بدم. این دوره شامل تقریبا 15 تا سرفصل اصلی میشه که طی 15 تا ویدیوی مختلف توی این پلیلیست من اینا رو قرار میدم که خب لیست اون 15 تا سرفصل رو همینطوری این دوره براتون گذاشتم، اینا رو ببینید. حالا سوال مهمی که وجود داره این که این دوره به درد چه کسایی میخوره اصلا؟ شما تو چه سطحی باید باشید که این دوره براتون مفید باشه؟ اگر شما جزء افرادی هستین که به آرایش دائم علاقه دارید ولی هیچ دوره آموزشی ندیدید و میخواد ببینید که آیا واقعا علاقتون واقعی هست یا نه، خب مسلما این دوره میتونه به دردتون بخوره به خاطر اینکه چند تا ویدیو که از دوره ببینید متوجه میشید که آیا واقعا این علاقه‌مندیتون درسته و این مسیر رو میتونید ادامه بدید. دسته بعدی افرادی که این دوره به دردشون میخوره هنرجوهای عزیزی هستن که یه دوره کوتاهی از آرایش دائم رو دیدن ولی خب حرفه ریموو رو آموزش ندیدن. خب این دوره خیلی به دردشون میخوره به خاطر اینکه میتونه یک لاین به لاین های کارشون اضافه بکنه و چون 0 تا 100 هست و کامل من این دوره رو توضیح میدم خیلی راحت و بدون دغدغه میتونن این خدمات رو به خدمات خودشون اضافه بکنن. افراد بعدی کسایی هستن که خب به صورت حرفه‌ای دارن کار آرایش دائم رو انجام میدن ولی شاید لاین ریموو رو تا حالا انجام ندادن. خب اینجور افراد هم میتونه این دوره به دردشون بخوره چون همونجور که گفتم میتونه به خدماتشون اضافه بشه. حالا شاید شمایی که دارید ویدیوی منو میبینید جزء اساتیدی باشید که خودتون این حرفه رو دارید انجام میدید. بازم این دوره میتونه به دردتون بخوره چون میتونید هنرجوهایی رو که حالا بهتون مراجعه میکنن و شما دوست دارید که این دوره رو ببینن معرفی کنید کانال رو تا اینکه این دوره رو به صورت رایگان اونا بتونن بگذرونن. ولی حالا اگر جز افرادی هستید که خودتون علاقه‌ای به این حرفه ندارید ولی کسی رو میشناسید که این حرفه رو داره انجام میده و میتونید بهش کمک کنید و این ویدیوها رو براش ارسال بکنید تا اونم بتونه یه دوره کامل رو به صورت رایگان آموزش ببینه. ممکنه از خودت بپرسی که اگه من همه این ویدیوها رو ببینم میتونم راحت کار ریموو رو شروع بکنم حتی اگر هیچ پیش زمینه‌ای در رابطه با آرایش دائم نداشته باشم یا مثلا یه دوره کوتاه از آرایش دائم رو دیده باشم؟ جواب کوتاه به این سوال بله هستش. ولی خب همونطور که میدونید لاین ریموو هم مثل بقیه لاین های زیبایی و بقیه لاین های علمی که هست
هر روز داره پیشرفت میکنه و شما مسلما برای اینکه علم خودتون رو توی این دوره افزایش بدین و توی این لاین علم خودتون رو ببرید بالا، نیاز هستش که هر دفعه آپدیت بشید و یه سری دوره‌های جدید رو ببینید. ولی من میتونم این قول رو به شما بدم که شما توی هر سطح و لولی که باشید با این آموزش میتونید کار ریموو رو شروع بکنید و این کار رو به صورت حرفه‌ای انجام بدید که هیچ آسیبی برای پوست مراجعتون نداشته باشه کارتون و به صورت علمی و اصولی این کار رو پیش ببرید.